خیلی مهمه که دقت کنیم چی میخوریم، چی میپوشیم، با کی معاشرت میکنیم. اگر کسی ناراحتتون میکنه باش معاشرت نکن، لزومی نداره. خودتون رو در اولویت قرار بدین. به نظر من ناراحتیاتون کمتر میشه و زندگی سلامتتری خواهید داشت. طرف میگه که این آدم از خود راضیه، خب بگه، ولی شما باید برای خودتون ارزش قائل باشید. مثل این میمونه که شما یه غذای بری رستوران یه غذای بد بذارن جلوت، میخوام ببینم اون غذای بد رو میخوری؟ نه، پس میدی، بلند میشی میری دیگه، اون رستوران پاتون رو نمیذاری. روابط هم همینه. اگر کسی نتونه منو خوشحال بکنه، نتونه اون لذتی که میخوام از لحظاتی که باش هستم ببرم، چه لزومی داره که 2 مرتبه این آدم رو ببینم یا این آدم رو باش معاشرت بکنم؟ چون اون انرژی به شما منتقل میشه. خیلی ها معتقدن که اصلا همچین چیزی نیست، ولی واقعا هست. چطوره که این موقع بگه کسی فکر میکنیم به شما زنگ میزنه؟ معلوم میشه که هست. در نتیجه کنار اونایی باشین که دوستتون دارن، کنار اونایی باشین که لذت میبرین ازشون چیزی یاد میگیری، باهاشون حال و هواتون عوض میشه.